دوستایی که در درد و مشکلات سپری میکنن. هست میمانخانه این تنهای جوان، هر سبای ضعیف نو آید دوان. هرچی آید از جهان غیب وش، در دل ضعیف است او را دار خوش. ایره باید داشته باشه که اگر در این روزا خسته ای، مغز کار نمیکنه، دلت سنگینی داره، بدن که تنها نیستی. این روزا البته درد، استراب، میمانی از کوتاه میآین و میرن. البته یک سوال مهمه که ما باید از خود بپرسیم: آیا رنج فقط یک دشمن است ما را تباه میکنه، یا ای که معلم خاموش است که آمده تا ما را چیزی بیاموزانه؟ بدون شک جسم انسان مثل میمانخانه است. هر صبح یک میمان جدید میه، گاهی غم میه، گاهی استراب میه، گاهی ناراحتی های روانی میه، گاهی مشکلات خطایی که ما در گذشته انجام با ما تکرار میشن، و گاهی هم استراب و پریشانی های آینده. رنج انسان میسوزانه، اما وقتشی است که هم آمادش میکنه، میسازه انسان. هر درخت را آدم قبل از میوه دادن نگاه کنه، سرما میبینه. اینطوری نیست. درخت طوفان تجربه میکنه، مشکلات تجربه میکنه در زندگی. قسمی که هر کوی قبل از استوار زلزله را تجربه میکنه، آدمی هم در زندگی زلزله و مشکلات تجربه میکنه. بدون شک گاهی اوقات خیلی ناراحت کننده هستند، خیلی تلخ هستند. همینطوری هر انسان قبل از شگفتن به دلشکستگی آشنا میشه. بعضی دوستا هستن فعلا مریض هستن، افکار پریشان کننده دارن، مشکلات خانوادگی دارن، مشکلات صحی دارن، مشکلات اجتماعی دارن، نمیدونن چه کار کنن. بالاخره در حقیقت واقعیت زندگی همی است. آدمی باید هرچی زود بیدار شه، فریب دنیا را نخوره. یکی از چیزایی که انسان مسلسل بهش گفته میشه که بیدار شو، امی هست. سختی ها و مشکلات خلاص نمیشه، میگه که تا دم از غم است. ولی فعلا اگر مغزت درست کار نمیکنه، اگر افکارت پر از آشوب است، پس کار انجام ندی. فقط ساکن بشی، با خودت مهربان باش. هرچی میتونی یارای نیک پیدا کو، بایشان گفتگو کو، حرف دل کو. عزیزی که البته همه ما را درک نمیکنن، آدم نباید از این ناحیه ناراحت هم باشه. گاهی اوقات تنها بودن با یک یاری که تو واقعا یار زندگیت هست، بایش تنها باشی و حرف دل کنی، خودش درمان هست. البته گاهی اوقات توقف خودش درمان هست. ضرور نیست که آدم باید کاری انجام بده، یا از یک قسمت به قسمت دیگر جهان سفر کنه، یا نمیدونم برنامه تجاری و کاری رو باید انجام بده. گاهی اوقات یک گوشه فکر و شکر و ذکر اصلا خودش مشکل کلان نکردنش زیبایی هست. به می خاطر خالق